شبی شاید رها کردم جهان چون سرابم را. کسی اینجا نمی فهمد من و حال و خرابم را. اگرچه سخت بیزارم از این تقدیر سرخورده، ولی میگیرم از دنیا همه حق و حسابم را. شدم مایوس به ظلمی که از اطرافیان دیدم، همانهایی که می دیدن غم پشت نقابم را. چرا سهم من از این دنیا عذاب و دل شکستن شد؟ کسی می داند آیا این سوال بی جوابم را؟ میان عقل و احساسم همیشه دل موفق شد، به شدت می دهم دایم تقاص و انتخابم را. هجوم وجه ها در ذهن و دست بر قلم دارم، که تسکین می دهد داروی شعرم اضطرابم را.